با سلام، با برنامه‌نویسی پایتون در خدمت هستیم. امروز میخوایم برنامه تبدیل متن به صدا رو با همدیگه بنویسیم. در ابتدا باید کتابخونه‌های مورد نظر رو نصب کنیم. اول از اتصال اینترنتتون مطمئن باشین. وقتی که متصل بود با کلید ترکیبی ویندوز آر به صفحه رام میریم و CMD رو بالا میاریم. ما میخوایم دو تا کتابخونه جدا بریزیم، یکیش مال گوگله و یکی دیگهش هم که جداست. بریم اول کتابخونه ها رو نصب کنیم با دستور pip install gTTS. اول کتابخونه گوگل رو نصب میکنیم. منتظر میشیم تا نصب بشه. کتابخونه گوگل نصب شد. میریم اون یکی کتابخونه رو نصب میکنیم. pip install text dash to speech. با دستور پیپ فریز میتونیم نگاه کنیم که چه کتابخونه هایی توی سیستم ما نصب هستش. میایم نگاه میکنیم این تکست تو اسپیچ نصب شده، ورژن 1.3 و کتابخونه gTTS هم اینجاست. این هم نصب شد. خیلی خوب، بریم سراغ برنامه. ویرایشگر رو باز میکنیم، یک پروژه ایجاد میکنیم. از فایل اوپن فولدر رو میزنیم، نیو فولدر رو میزنیم، یه اسم برای فایلمون ایجاد میکنیم. سلکت فولدر رو میزنیم که پروژه ایجاد بشه. از بالا میزنیم یک.py. یه فایل پایتون درست میکنیم، حالا با هر اسمی که دوست دارین. در ابتدا میخوایم با کتابخونه گوگل این کار انجام بدیم. بزنیم از gTTS ایمپورت میکنیم. gTTS رو برای اینکه بخوایم فایلی که ساختیم و با مدیا پلیر بیاریم بالا، باید یک کتابخونه دیگر هم ایمپورت کنیم. ما از کتابخونه OS استفاده میکنیم برای این کار. ایمپورت میکنیم OS رو. میریم یه تابه میسازیم، تابه گیم اسپیچ. و داخل تابمون اول باید تکستمون رو هرچی که هست، هرچی دوست داریم میتونیم بذارین، ایجاد میکنیم. یه متغیر میگیریم به نام مای تکست و چیزی که میخوایم برامون تبدیل کنه رو داخلش مینویسیم.
متنمونم که نوشتیم، اگه داخل تگ کوتیشن دبل کوتیشن بذاریم اینو دیگه نمیخونه پایتون، یعنی اینو به عنوان متن حساب میکنه. اگر این و دبل کوتیشن گذاشتین این و تگ کوتیشن اینو نمیخونه. کلا قابلیت پایتونه. خیلی خوب، بریم ادامه برنامه‌مون. یه متغیر میگیریم به نام لنگویج و برابر قرار میدیم با en یعنی انگلیسی. یه متغیر دیگه هم میگیریم my object و بیایم فانکشنمون اونجا میزنیم gTTS. در ابتدا میخوایم بهش تکستمون رو بهش معرفی کنیم، میگیم تکستمون برابر با چیه؟ با مای تکستی که اون بالا نوشتیم، با این متن و لنگویجش لنگ برابر با لنگویج. سرعتش هم میتونیم بذاریم اسلو رو اگه برابر با فالس قرار بدین سرعتش معمولی میشه، اگر اسلو برابر با ترو قرار بدین کند میشه. خیلی خوب، این بعد میایم سیوش میکنیم، میگیم my object dot save بشه. سیو یه اسمم براش میذاریم welcome. این هم اسمش. حالا میخوایم بگیم که برای ما پخشش کن os dot system بالا. ببخشید من اسمشو نوشتم، این پسوندش موند mp3 که یه فایل mp3 باشه. mp3 در انتها میایم میگیم که تابه رو فراخوانی کن، تابمون اجرا بشه. بریم ببینیم به چه صورت شد. Welcome to my channel. My channel name is my Python. همونطور که میبینید ویندوز مدیا پلیر بالا اومد و اون متنی که ما اینجا نوشته بودیم و برای ما خوند. حالا بریم یه فایل دیگه درست کنیم. do.py. خیلی خب، حالا میخواییم با تکست تو اسپیچ یه برنامه بنویسیم. در ابتدا باید ایمپورت کنیم، میگیم از تکست underline to speech خودش کنم.
ایمپورت کن اسپیکو. میخوایم اسپیکو اونجا ایمپورت کنیم. خیلی خوب، میریم یه تابه می نویسیم دفعه مای اسپیچ. میایم بهش یه تکسی رو بهش میدیم، یه متغیر میزنیم مای تکست برابرش قرار میدیم با هرچی میزنیم hello world مثلا، و هرچی دوست داریم میتونیم بذاریم. میایم لنگویجش رو انتخاب میکنیم، لنگویجش رو میذاریم انگلیسی EN. میایم متغیر اسپیکو اینجا میزنیم و داخلش میایم میگیم که تکستمون چی باشه. تکستمون رو قرار میدیم برابر با مای تکست و لنگش رو با مساوی لنگویج قرار میدیم. سرعتش هم میگیم اسلو رو برابر با فالس. بچه این فالس رو باید با حروف بزرگ بنویسیم، یعنی حروف اولش بزرگ بشه. و میگیم که سیوش کن، سیو رو برابر میذاریم با true که سیو بکنه و اسم فایلم میذاریم مساوی hello.mp3. خیلی خوب، و در آخرم میاییم تابه رو اینجا فراخوانی میکنیم. میریم برنامه رو اجرا میکنیم. اینجا میگه که error استاد. اینو باید بذاریم داخل کوتیشن واسه نبود. کش میکنیم، دوباره اجرا میکنیم. Hello world. بله، همطورم که میبینین اون متن ما رو خوند. شما میتونین اصلا اینجا بیاین یه متنی رو از کاربر بگیرین. میگیم که input کن enter user شما اینجا هر چی بزنین اینجا برای شما میخونه.
My name is Mohsen Amirzadeh. همونطور که دیدین برنامه هم به خوبی کار کرد. موفق و پیروز باشید.